به خوابت دیده بودم، گفته بودی که میایی و فره اهوراییت را دوباره بر سر مام میهن میگستری. گفته بودی به هنگام سر زدن جوانه ها و رویش دانه ها، آنگاه که زمین از خواب زمستانی رها می شود و شور زندگی در رکای هستی می دود و خاک جامه زمستانی از تن به در می کند، سبک بالتر از باد بهار بر بلندایی سپند بال خواهی گسترد. گفته بودی که دلت از اندوه مام میهن و فرزندانش سخت به درد آمده است. گفته بودی که برای کودک و پیر و جوان رهاوردی از شادمانی و شیرینی خواهی آورد. و اینک میبینمت تو را، میبینمت ای همای زرین بال، میبینمت که پیمان وفا به جا آوردی و میدانم بهاری که پیش آهنگش تو باشی با خود نیکبختی و پیروزی و آزادگی به بار می آورد. خجسته پروازت به مام میهن همایون باد. هما هرشکی.